Bonjour les amis et j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur votre chaîne Learn and Enjoy avec moi غزاله. سلام دوستای عزیز به چنل خودتون Learn and Enjoy خوش اومدید. من غزاله هستم. Aujourd'hui, nous allons voir une stratégie, les stratégies pour écrire un mail et demander des informations détaillées. امروز میخوایم با هم دیگه در مورد ساختارهایی که میتونیم در ناممون یا ایمیلمون استفاده کنیم و به کمک اونها جزئیات بیشتری رو درخواست بکنیم صحبت بکنیم. Bon, avant de se lancer dans le vif du sujet, n'oubliez pas de vous abonner ici et cliquez sur la clochette. C'est parti! Voyons les structures nécessaires pour demander des informations détaillées par mail. Bon. Alors, qu'est-ce qu'on fait si on veut préciser l'objet du mail? Voilà. همونطور که میدونید تو ویدیو قبلی دیدید که موضوع نامه باید کاملا واضح و آشکار باشه. Par exemple, vous pouvez utiliser cette structure demande d'informations détaillées. این یه مثال از یک در واقع موضوع نامه کاملا واضح. demande d'informations détaillées ou demande de conseil, demande de renseignement. یعنی کسی که داره تو ایمیل های روزمره‌اش که خیلی هم ممکن زیاد باشه تعدادشون دنبال نامه شما میگرده باید با کمک موضوعش بتونه خیلی راحت اون رو پیدا بکنه یا طبقه بندی بشه کرد ایمیل ها رو بر اساس موضوعشون. Préciser l'objet du mail. Bon. Ne pas oublier les formules de politesse même si le ton d'un mail est moins formel que celui d'une lettre écrite. خب حالا ممکنه که توی ایمیل ها یک مقداری ما از اون فرمالیته، از اون رسمیت نامه های نوشتاری، نامه های چاپی کم بکنیم ولی باز هم یک نامه یا یک متن رسمی محسوب میشه. بنابراین مهمه که از اصطلاحات و ساختارهای مؤدبانه درست استفاده بکنیم و به جا استفاده بکنیم. پس این یه نکته خیلی مهمیه. Bon. Vous pouvez en fait utiliser madame, monsieur. همونطور که تو ویدیو قبلی هم دیدید میتونیم از مدام ویرگول یا مسیو ویرگول به تنهایی استفاده کنیم. چه وقتی که گیرنده نامه رو نمیشناسیم، نمیدونیم که خانم هست یا آقا هست و فامیلش رو هم خوب به تب نمیدونیم. ou bien bonjour. خب توی نامه های نوشتاری کمتر از این اصلا از بونژور استفاده نمیشه ولی توی ایمیل ها میشه استفاده کرد منتها بهتره که نباشه اینطوری. وقتی که شما تایتل یعنی عنوان سمت اون آدم رو میدونید میتونید این رو اضافه بکنید. مثلا مدام لا responsable ou madame la directrice, monsieur le directeur, monsieur le responsable, monsieur le conseiller pédagogique. اینا مثال هایی هستن که ما داریم. پس تایتل رو می نویسید، مسیو مدام رو می نویسید، تایتل رو اضافه می کنید و بعد در نهایت ویرگول می زنید و بعد از سر خط بعدی اول پاراگراف متن اصلی رو شروع می کنید. Bon. وقتی که خواستید تموم بکنید pour conclure qu'est-ce qu'on fait, qu'est-ce qu'on utilise? On utilise les structures suivantes. Sincère salutation, cordialement, bien à vous, merci. Merci c'est un peu plus informel. از بقیه دوستانه تره، غیر رسمی تره، بنابراین باید دقت بکنیم به استفاده ازش. ولی بقیه رو میتونید در انتهای ایمیل های کاری یا نامه ها استفاده بکنید. bien à vous به نسبت sincère salutation درجه رسمی بودنش باز کمتره. cordialement و bien cordialement وسطن و sincère salutation خیلی خیلی مؤدبانه است. این رو انتهای نامه در اون قسمت انتهای بخش دیولپمان در قسمت سالوتاسیون می نویسید. حالا ساختارهای دیگه هم که
دیگه هم داره که در ویدیوهای بعدی و موقع حل کردن موقع آنالیز اون مثالمون خواهیم دید. référence à l'origine de la demande. این خیلی مهمه که شما در متن نامتون یا در واقع در ابتداش بیایید و مرجع رو بگید، مرجع اتفاق اصلی رو عنوان بکنید، ارجاع بدید که این موضوع این نامه در مورد چیه، من دارم در مورد چی حرف میزنم، مشکل چی بوده، خواسته من چی بوده. J'accuse réception de votre lettre d'embauche. اول میگید که خب من فلان سند رو، فلان نامه رو، فلان لتر مثلا اینجا دامبوش رو، اون نامه کارگزینی رو من دریافت کردم. نامه است که شما به شما میگن که شما پذیرفته شدید در اون پستتون. اول میگید که اینو دریافت کردید و بعد ادامه میدید اگر که سوالی هست یا مشکلی پیش اومده. J'ai bien reçu. خب ما میتونیم از فعل recevoir استفاده کنیم. جمله قبلی از accuser استفاده کردیم، j'accuse réception. جمله بعدی از recevoir. J'ai bien reçu votre mail de confirmation de. حالا نامه تاییدی هست که ایمیل تاییدیه هر چیزی میتونه باشه. Et je vous en remercie. بعد میتونید هم اضافه کنید که متشکرم ازتون، ازش اون آدمی که کار براتون کرده تشکر کنید. Je fais suite à. faire suite à یعنی این نامه من، نامه الان من به دنبال چه چیزیه؟ بازم میگید ارجاع دادیم. Je fais suite à notre entretien téléphonique. حالا اینجا بحث سندی، نامه‌ای، پرونده این چیزی نبوده، ولی موضوع یک گزارش نه، یک مصاحبه تلفنی بوده. این مصاحبه تلفنی انجام شده و بعد اون آدم ایمیل زده به شرکت و خواستار اطلاعات بیشتر شده، خواسته پیگیری بکنه و اینطوری بیان کرده. Faire suite à quelque chose. La préposition est ici importante. Bon, c'est à savoir qu'il faut toujours reformuler l'objectif du mail. Bon, هدفتون از نامه رو همیشه باید به بهترین شیوه ممکن بیان بکنید. حالا بریم با هم دیگه شیوه ممکن رو ببینیم. Tout d'abord, vous pouvez utiliser le verbe s'adresser à. Bon, le verbe s'adresser, prendre la préposition à, c'est important. Je m'adresse, c'est un verbe pronominal, donc je m'adresse, tu t'adresses, c'est comme ça. Je m'adresse à vous pour obtenir des informations sur. Obtenir des informations sur quelque chose, la préposition est à remarquer et on utilise en fait la combinaison obtenir des informations. Le verbe est ici remarquable et puis la préposition à s'adresser à quelqu'un. Je souhaiterais avoir des renseignements sur. Bon, حالا اینجا استفاده از کندیشنر خیلی زیاده و شما خیلی جا کندیشنر رو میبینید. Je souhaiterais avoir des renseignements. وقتی که میخواید خواستتون رو بیان کنید و یا یک خواهشی دارید. J'aimerais bénéficier. Vous voyez, c'est toujours le conditionnel. J'aimerais bénéficier de. Bénéficier de quelque chose. N'oubliez pas la préposition. Bénéficier de vos conseils à propos de. On donne des conseils à propos de quelque chose, sur quelque chose ou concernant quelque chose. Pourriez-vous me renseigner sur. جالبه که شما میتونید به شکل سوال هم این خواستتون رو بیان بکنید. Mais toujours le conditionnel. Au conditionnel. Pourriez-vous me renseigner. خب این خیلی حالت رسمی و مؤدبانش هست. Pourriez-vous me donner des informations sur. renseigner هم یه فعلیه که خیلی اینجا کاربرد داره. renseigner quelqu'un ça veut dire lui donner des informations. m'aider à, le verbe aider plus la préposition à. demander des informations détaillées. حالا بریم سراغ قسمت اصلی کارمون، چطوری بتونیم در مورد اون موضوعی که داشتیم بحث می‌کردیم حالا اطلاعات بیشتری بخوایم، با دیتیل و جزئیات بیشتری بخوایم. Bon, j'aimerais
toujours au conditionnel. Aussi savoir si حالا بازم میخواستم بدونم که حالا بیشتر میخواستم بدونم اگر که میبینید باز دارید وارد جزئیات میشید. Donc le verbe savoir, j'aimerais aussi savoir si. Pourriez-vous me préciser si. حالا خود فعل préciser رو همیشه استفاده کرد. préciser quelque chose یعنی چیزی رو با جزئیات بیان کردن. Je vous prie de m'envoyer des informations plus précises. Bon, on a utilisé le verbe prière. Je vous prie de, et puis m'envoyer. Envoyer à moi, envoyer pour moi. Ce n'est pas un verbe pronominal ici. Hein. C'est me ici, c'est le, en fait, C-O-I, pardon. Envoyer à quelqu'un. Voilà, je vous prie de m'envoyer des informations plus précises. حالا با این plus précise با تبدیل کردن صفت précise به صفت تفصیلی یعنی یه تر اضافه کردن جزئیات بیشتر یا با جزئیات تر بیان کردن چیزی des informations plus précises یا plus détaillé هم میتونید استفاده کنید از این صفت sur quelque chose. J'aimerais avoir des détails sur tout simplement le verbe aimer au conditionnel et puis avoir des détails sur blabla quelque chose. Je vous serais reconnaissant de m'indiquer en détail ce que, bon, je vous serais reconnaissant ou reconnaissante. حالا من ممنونتون میشم که این کار رو بر من بکنید ها قدردان شما میشم je vous serai reconnaissant de m'indiquer à moi. Donc ici le me c'est un pronom d'objet indirect, indiquer à moi. De m'indiquer en détail. Comment? En détail. Ce que, voilà. Et le reste de la phrase. ادامه جمله. Y a-t-il des consignes, des directives, des instructions quant à حالا داریم در خصوص یک مسئله‌ای که مورد موضوع ناممون هست سوال میپرسیم آیا اصولی هست که رعایت بشه پروتکل‌هایی هست که دنبال بشه در خصوص کانتا یعنی در خصوص یک چیزی و یتیل هم که یک نوع سوال خیلی مرسومه همون در واقع فرانسوی is there هست همچین چیزی وجود داره یا نه این هم از ساختارهایی که ما در یک نامه بهشون نیاز داریم تا بتونیم اطلاعات جزئی تر و بیشتری کسب بکنیم Voilà notre vidéo pour vous. اینم یه ویدیو دیگه برای شما. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و لذت برده باشید. یادتون نره که ما رو در شبکه‌های اجتماعی فالو بکنید و به دوستاتون معرفی بکنید. ما همیشه منتظر کامنت‌های شما هستیم و اونا رو با اشتیاق میخونیم. اگه سوالی داشتید میتونید توی کامنت‌ها بپرسید. تا ویدیو بعدی، au revoir.